میدونی کارت عجیب بود دختر. من که نتونستم درک کنم. چی شده؟ عجیبه. فرید بهت دروغ گفت و تو رو گول زد، اما تو جلوی دورسا با لبخند تعریف کردی که ازش خوشت اومده. خب بگو ببینم، به نظر تو باید چی کار میکردم؟ وای، اینم من باید بهت بگم؟ تو باید دروغ فرید رو جواب میدادی. عزیزم، هر سوالی که جواب نداره آخه. وای، از دست تو حرفای فلسفیت من که نمیفهمم. اما اقلیما، فکر کنم فرید و دورسا این کار رو با هم انجام میدن. اونا با هم همدست هستن. چرا دورسا با فرید باید همکاری کنه؟ اون دوست منه. دوست؟ اون دوست فریدم هست. به فرید نزدیکتره تا به تو. عمق دوستیشون رو نمیدونم، اما میدونم که اسم دوستی اونا عشق و محبته، نه چیز دیگه. الکی داری دو تا چیز بی ربط رو به هم ربط میدی. این حرفای مسخره رو پیش خودت نگه دار. ببین اقلیما، سعی کن اینو خوب درک کنی. دورسا خیلی توی زندگی فرید نقش داره. اون خیلی برای فرید مهمه و متاسفم که بگم تو توی زندگی فرید فقط به اندازه یه عروسکی. توی زندگی هر کسی جایگاه و اهمیتی برای انسان دیگه وجود داره. اگه با حرفایی که میزنی موافق باشم، بازم توی احساساتم فرقی نمیکنه. فرق میکنه اقلیما. تو باید بدونی چه جایگاه و اهمیتی توی زندگی فرید داری دختر. خیلی خوب، سعی میکنم بفهمم چه جایگاهی توی زندگی فرید دارم. باید عمق دوستیمونو حدس بزنم. حتما. پس بیا بفهم. دو ساعت طول کشید تا دنبال اون رمال بگردم. واقعا خسته شدم. حالا اون رماله چی گفت؟ متاسفانه نتونستم پیداش کنم. راضیه میگفت یه نفر هست که ما رو تا خونش میبره. تازه میگفت خیلی آدم قدرتمندیه. منم با خودت ببر مامان جون باشه. دیوونه شدی؟ دخترها نباید برن اینجور جاها. مامان، رفتن اونجا اصلا فایده نداره. این بخت منه که سیاهه. چرا ناامید شدی؟ چرا نگرانم میکنی؟ نمیذاری یکم آروم باشم آخه؟ بیا اینجا و یکم منو ماساژ بده. شما آخر منو دیوونه میکنی. باشه ماساژت میدم، اما در عوض منو ببر اونجا. دوست دارم بیام. میخوام ببینم اون رمال قدرتمند چه شکلیه. مگه دیوونه شدی؟ اونجا اصلا مناسب دخترای جوان نیست. بمون خونه، من برات تعریف میکنم. من همیشه خیر و صلاحتونو مادر ما اومدیم. سلیمه؟ بله. چه نشسته ای که پسرت با شیرینی اومده. پسرت کار پیدا کرده. چی؟ آره. خدایا شکرت. بذار شیرینی تو بخوریم. این شیرینی خوردن داره. آره به خدا خوردن داره. خدایا 1000 بار شکرت. خدا دعاهامون رو شنید. نظرمو که میخواستم به فقرا غذا بدم انجام میدم و یه ختم انعامم میذارم. باور کن. باشه حتما. اما الان است که رود کوچیکه، رود بزرگه رو بخور تا من میرم یم شب حاضر کن. منم خیلی گشنمه. بیا کمکم کن. بیا. خودت دیدی؟ این قدرت دعایی اون رماله که گفتم. حالا میبینی برای تو چی کارا که نمیکنه. اگه رشید با تو ازدواج نکرده، پس حتما باید اون زندگیش نابود بشه. حالا خواهیم دید.